Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hello my dear students. How are you? I hope you be fine. Did you divide the words into syllables? Great, excellent. And did you do your homework? Very good, excellent. Do you remember the previous unit? Excellent. In the previous unit, we have got familiar with different customs. ما در یونیت قبلی هم روی رسم و رواج آشنا شدیم و خیلی چیزا رو یاد گرفتیم از رسم و رواج هایی که سر تا سر دنیا هست. Today we will start a new unit and this unit also is related to the previous lesson. یک از راههایی که ما درباره رسم و رواج آشنا میشیم فکر میکنین چی هست؟ What's the way that we can get more familiar with the new ways of the greeting or with the customs around the world? Very good. Reading books. پس یک از راههایی که ما میتونیم همراه رسم و رواج ها یا همراه کارهایی که دیگه مردم انجام میتن آشنا شیم کتاب خواندن هست. Do you read a book every day? Do you read books every day? شما کتاب میخوانین؟ Do you like to read books? ما میبینم شما بعضیتون علاقه به کتاب خواندن ندارین. How many books have you read except school's book? بدون کتابای مکتب شما چقدر کتاب میخوانین؟ How often do you read a book? Read the books. Which kind of book do you like? چی رقم کتاب شما دوست دارین؟ چه قسم کتابا رو میخوانین؟ تا حال کتاب خواندین اصلا؟ کتاب دارین؟ کتابخانه دارین؟ کتابخانه مکتبتان داشته؟ تا حال شما اصلا دسترسی به کتاب داشتین؟ بسیار عالی. میبینیم بعضی شاگردای خیلی لایق با میگن ما کتاب خواندیم. Which kind of book do you like? Very good. میبینم هر کدامتان علایق مختلف دارین ولی اکثریتتان شما میگین که ما استوری بوک دوست داریم. پس استوری بوک یک تایتلی هست که شما اکثرا علاقمند از این موضوع هستین. یونیت ما هم که امروز شروع میکنیم درباره چی هست؟ ستوریز. ما تبدیل میکنم به آی تا کلمه جمع شوه. ستوریز یعنی داستان ها. ما درباره داستان میخوانیم یونیت ما. So our unit is very interesting. Okay? So let's start the unit by looking to the board. See the board? We have started unit 11, lesson 1, and we have 2 pages, 112 and 113. Be ready for these 2 pages. حالا که شما میفهمین عنوان یونیت ما چی هست و خیلی علاقه به داستان دارین، بیاین یک چند کتاب ببینیم تصاویرش در کتاب خود ما. پوش یک کتابایی رو میبینیم که مربوط داستان هستن. Open your books and see the pictures. See the pictures. They are the books. Story books. کتابای داستان هست. ما میبینیم this is a horror book or horror story. Horror یعنی وحشتناک. For example, we have horror stories. قصه های وحشتناک. The next one is true. مثل که Second World War هست. یعنی جنگ جهانی دوم. داستان های واقعی هست. Science fiction. Fiction تخیلی هست. یعنی علمی تخیلی. داستان های علمی تخیلی. And historical fiction. تخیلی و تاریخی. داستان‌های که هم تاریخی است هم تخیلی. They are not real. اینا داستان‌های واقعی نیستن. ببینیم شما این سوالا رو چی جواب میدین. What type of stories are these? چی نوع داستان‌ها هستن؟ با هم خواندیم که انواع مختلف بودن. Which type do you like the most and which type do you like the least? Why? کدام نوعش شما زیادتر خوش دارین و کدامش کمتر؟ For example, I like the science fiction the most. من بیشتر علمی تخیلی را خوش دارم. How about you? Which one do you like? And which one do you like the least? و کدامش شما کمتر خوش دارین؟ Who is your favorite author? نویسنده مورد علاقتان کی است؟ For example, mine is Charles Dickens and William Shakespeare. Mine are William Shakespeare and Charles Dickens. How about you?
شما نویسنده های مورد علاقه تان کدام هستند؟ حالا کتاب خوانده باشین نویسنده ها هم نامایش یاد دارین. What type of stories does he or she write؟ چه قسم داستان این نویسنده شما نوشته میکنه؟ از این انواعی که در بالا ما نام گرفتیم کدامشه؟ چی رقم نوع داستان نوشته میکنه؟ And what does a book cover tell you؟ و کتاب یا پشت کتاب چی چیزی را بر شما میگه؟ See, this one also is a kind of book that is adventure. یعنی ماجراجویی هست. Adventure. ده ماجرا هست. Let's read the conversation. This conversation is about the books. Okay? Practice the following conversation with your partner. اینمی conversation همراه پارتنرتان شما تمرین بکنین. What were you doing at the bookshop yesterday؟ خوب استراکچرش هم دقت بکنین در جمله. شما چی کار میکردین دیروز در کتابخانه، در کتاب فروشی؟ چی کار انجام میدادین؟ در حال انجام دادن چی کاری بودین دیروز در کتاب فروشی؟ I was looking for an interesting adventurous story. من در حال پیدا کردن یا به جستجوی یک کتاب ماجراجویی جالب بودم. یک کتاب داستان. Did you find any؟ هیچ چیزی پیدا کردی؟ No, I didn't. Do you like adventurous stories؟ پیدا نکردم. آیا شما هم داستان‌های ماجرا که داره دوست دارین؟ Yes, but I prefer horror stories. بله، ولی من ترجیح میدم داستان‌های وحشتناک بیشتر. They're too scary for my liking. نفر دوم میگه این داستان‌ها بیش از حد وحشتناک هستن یا ترسناک هستن که من دوستشان داشته باشم یا ازشان خوشم بیایم. Do you like comedies؟ آیا شما کمدی را خوش دارین؟ کمدی کتاب‌هایی است که خنده‌دار هست. I can lend you one. من میتونم برات یک دانه قرض بدم. No thanks. نه تشکر. I think I'll stick to the adventurous stories. من فکر میکنم که من به کتاب‌های ماجراجویی بیشتر بچسبم یا علاقمندی داشته باشم بهتره. Okay. Do you make time for reading every day؟ آیا شما وقت اصلا روزانه دارین برای مطالعه یا برای خواندن؟ اگر وقت دارین what do you read؟ شما چی میخوانین؟ Okay. Let's go back to the conversation. See some sentences. Like this one. See the conversation. I was looking for an interesting adventurous stories. See the structure. Or see this one. What were you doing at the bookshop yesterday? جملاتی که ما در محاوره خواندیم و در کتاب‌ها زیاد می‌خوانیم چون موضوع ما داستان هست. نوشتن داستان هست. در داستان‌ها معمولاً زمان گذشته استفاده شده و simple past یا past continuous tense هست. پس امروز ما باید یک زمانی را بخوانیم که به ما کمک بکنه که کتاب‌های داستان بیشتر درک بکنیم و بفهمیم. ما در درس‌های گذشته ما با simple past آشنا شده بودیم. اما زمانی را که ما امروز می‌خوانیم و به ما برای فهم داستان‌ها کمک خواهد کرد past continuous tense است. میام اول استراکچرش هم نوشته میکنم براتون و بعد جمله و بعد از میگم این زمان چه چیزی را نشان میده. The structure of this tense is subject like I. So I have to write down subject. Subject plus to be. To be که در زمان گذشته هست یادتان هست کدام بودن؟ Was and were. Plus verb ing. plus complement. این استراکچر هست. زمان ما چی هست؟ past continuous tense. در conversation هم شما زیاد دیدین. Now, go to the book and see the book to have more practice. Open your books and see the grammar box. Past continuous زمانی است که ما با هم کار کردیم. See the question. What were you doing at the bookshop؟ در محاوره بود. At 6 o'clock. در جوابش از همین تنس باز استفاده شده. I was looking for some adventurous stories. با where چی رقم سوال جور شده؟ Where was he waiting when you saw him؟
این باز یک روز دیگه دوباره با هم تشریح میکنیم. یک تشریح مختصر مدعی دارم. ببینین ما 2 زمان با هم نوشته کردیم. دوباره میاییم see the word. اوکی. سوال من 2 دفعه بر شما با 2 جمله تشریح میکنم. What were you doing yesterday؟ من در جواب از این نوشته میکنم I was reading a book. خب این جمله ما هست. You saw me. دیروز چی کار میکردین؟ وقتی که من شما را دیدم. You saw me. شما ما را دیدی؟ من اون زمان چی کار انجام میدادم؟ در حال خواندن کتاب بودم. میخوام این 2 جمله رو با هم وصل کنم. زمانها مشخص است. تایملاین اگر من دوباره بر شما بکشم، یعنی ما ببین زمانی که شما مرا دیدین، وقتی که دیدین من در حال خواندن چی بودم؟ در حال خواندن کتاب بودم. یعنی کتاب خواندن من جریان داشت که شما مرا دیدین. قطع شد عمل خواندن ما با دیدن شما، یعنی یک وقفه یا قطع شد. اینجا 2 تنس ما با هم کار میکنیم. یک تنسی که قبلا خواندیم past tense و یک تنسی که past continuous tense و حال امروز خواندیم. حالا میبینیم 2 جمله رو با هم وصل میکنم. I was reading a book. چرا خواهم وصل کنم این جمله رو؟ when you saw me. وقتی شما مرا دیدین. من یه منظمی رو نوشته میکنم جمله مرا. I was reading a book when you saw me. ببینید 2 عمل با هم انجام شده. یک عمل در حال انجام شدن است، عمل دیگه او را وقف کرده یا استارت کرده، یا یک عمل در جریان عمل دیگه اتفاق افتاده. جمله کتاب میخوانیم با هم. See the book. Where was he waiting when you saw me؟ کجا او در حال انتظار بود وقتی که شما مرا دیدین؟ میتونه در جوابش قسم بگوید که he was waiting in the bookstore when you saw him. He was waiting in the bookstore when you saw him. Were you looking for some stories in the library? Yes, I was. No, I wasn't. Now, let's do this exercise. Complete the following paragraph using the past continuous. Yesterday, the school library was very busy. Several students were standing. دیگه جملات شما بخونین چون وقت ما کم است و خانه پوری بکنین. And let's read an interesting story about the mountain. اوکی، ما راستن میریم به قصه که امروز میخوانیم. باز هم تنس هم در استفاده شده، تنسی که با هم کار کردیم، past continuous tense و داستان هم هست. So listen to this part that is so interesting. Mountain story. خوب دقت بکنین که وقت ما کم است، من مجبور شاید تیزتر بخوانم. A son and his father were walking on the mountains. زمان متوجه باشین کجا زمان past continuous استفاده شده. یک بچه همراه پدرش در حال قدم زدن روی کوهستان بودن. Suddenly his son fell and hurt himself. ناگهان بچهش افتاد و صدمه خود زد، یعنی آسیب دید. He screamed. او فریاد زد. To his surprise he heard the voice repeating somewhere in the mountain. با تعجب او شنید که صدا امیر تکرار کرد، یک جای در کوهستان یا در کوه این صدا تکرار کرد که گفت Curious he yelled Who are you؟ با کنجکاوانه او فریاد زد تو کی هستی؟ He received the answer Who are you؟ او پاسخ دریافت کرد یا پاسخ گرفت که تو کی هستی؟ And then he screamed to the mountain, I like you. بعدش او فریاد زد به طرف کوه، گفت من تو را دوست دارم یا خوش دارم. The voice answered, I like you. صدا هم جواب داد که من خوش دارم، من تو را خوش دارم. Angered at the response, he screamed, coward. با عصبانیت جواب داد که به طرف همین پاسخی که شنیده بود یا پاسخ
فریاد زد ترسو. He received the answer coward. پاسخ دریافت کرد که ترسو. He looked to his father and asked what's going on. به طرف پدرش دید و پرسان کرد چی در حال انجام شدن، چی اتفاقی در حال انجام شدن است، چی جریان داره. The father smiled and said my son pay attention. پدرش لبخند زد و گفت said اینجا غلط اسپل شده وای پاک کنین said گفت پسرم یا بچم توجه کن. Again the man screamed you are a champion. مرد فریاد زد تو یک قهرمان هستی. The voice answered you are a champion. صدا هم پاسخ داد که تو یک قهرمان هستی. The boy was surprised but did not understand. پسر تعجب کرد ولی نفهمید. Then the father explained people call this echo but really this is life. بعدش پدرش تشریح کرد که مردم میره ایکو مینامند ولی واقعا یک زندگی هست. It gives you back everything you say or do. یعنی این واقعیت واقعا این یک زندگی است. میگه هر چیزی را که شما it gives you back everything you say or do. میگه او به شما هر چیزی را که میگین یا انجام میتین پس میتن. Our life is simply a reflection of our actions. زندگی ما به صورت ساده یک انعکاس از عملهای ما هست. If you want more love in the world, create more love in your heart. اگر شما محبت بیشتر در دنیا میخواین، محبت بیشتر در قلبهایتان به وجود بیاورید. If you want more competence in your team, improve your competence. اگر شما شایستگی بیشتر در تیمتان میخواهین، شایستگی خودتان انکشاف بدین یا زیاد بکنین. This relationship applies to everything in all aspects of life. این ارتباط در تمام چیزها هست، در تمام ساحات زندگی یا بخشای زندگی. Life will give you back everything you have given to it. زندگی به هر چیزی که برش بتین بر شما پس خواهد داد. این جمله خیلی زیبا هست. ببینید. Your life is not a coincidence. It is a reflection of you. زندگی شما یک تصادف نیست. زندگی یک چی هست؟ یک انعکاس شما هست. از انعکاس از اعمال شما. So, our lesson was so interesting. We have got familiar with the stories and you have lots of homework to do. Try to read the mountain story again and do your homework. Have a good time.